کنار من سیاره‌ای رو مشاهده می‌کنید که باد کرده و تقریباً هم اندازه سیاره مشتری خودمون شده. اما یه چیزی که دانشمندان رو انقدر متعجب کرده اینه که اصلا چه چیزی باعث میشه این سیاره انقدر پف بکنه. خیلی بزرگه اما 1/10 جرم مشتری جرم داره. میخوایم با تلسکوپ فضایی جیمز وب به این سوال جواب بدیم و البته مثل همیشه ساده و روون اول درباره سیارات صحبت کنیم تا کامل این خبر رو متوجه بشیم. راستی لایک و سابسکرایب برای حمایت از ضربه هواشی یادتون نره. بریم شبیه سازی ساخت سیاره رو با هم دیگه ببینیم. خب اینجا ما منظومه شمسی خودمون رو داریم که حدوداً 4.6 میلیارد سال پیش به وجود اومده. من اگر بخوام یه شبیه سازی جدید درست بکنم، یه نظریه‌ای وجود داره، اونم این که میگن احتمالاً ستاره ما یک ستاره نسل 2 یا نسل 3، یعنی قبل از اون ستاره های وجود داشتن، ناپدید شدن یا با انفجار ابرنواختری یا هر نوع انفجار دیگه‌ای به زندگی خودشون پایان دادن. از گاز و غبارهای اونها و گاز و غبارهای کیهانی ستاره ما و همینطور منظومه شمسی ما به وجود اومده. به خاطر همینه که میگن ما از گرد و غبارهای ستاره‌ای به وجود اومدیم. یعنی چی؟ یعنی حدوداً چندین میلیارد سال پیش من اگر یه ستاره خیلی خیلی پرجرم رو پیدا بکنم مثل این ستاره، حدوداً چندین میلیارد سال پیش اتفاقی که افتاد این بود که مثلا یک ستاره منفجر شد یا به هر حال یک گاز و غباری در فضا وجود داشت که اگر من بتونم این گاز و غبار رو اینجا بهتون نشون بدم، اینم یه انفجار بزنیم. خب اینجا یک گاز و غبارهایی رو میبینید که دارن منفجر، یعنی یک ستاره‌ای که منفجر شده و در نهایت گاز و غبارهای اون به بیرون پرتاب شده. دلیل اینکه این گاز و غبارها دارن منبسط میشن اینه که ستاره طی انفجار ابرنواختری منفجر شده، میبینید سوپرنوا نوشته، و به خاطر همین امواج شوک دارن این گازها رو به بیرون هدایت میکنن. اما 4.6 میلیارد سال پیش ابری از گاز و غبار، یه ابر خیلی خیلی وسیع از گاز و غبار وجود داشت که در مرکز اون توده های ابری خیلی بزرگتری شکل گرفتن، پرجرم‌تر شدن و خب طبیعتا هر چقدر توده ابری پرجرم‌تر باشه، گرانش گاز و غبارهای دیگر رو به سمت اون هدایت میکنه و به همین دلیل در مرکز اون، یعنی در مرکز این نوع ابر و غبارها، ما یک ستاره‌ای رو داشتیم به نام خورشید خودمون که حالا اینجا نمیتونم پیداش کنم. مثلا یک ستاره‌ای به این شکل رو ما در اینجا داشتیم. در مرکز اون انقدر گاز و غبارها فشرده شدن و انقدر اینها کنار همدیگه قرار گرفتن و متراکم شده بودن که هیدروژن هایی که اصلا تمایل ندارن کنار همدیگه باشن به همدیگه جوش خوردن و فرایند همجوشی هسته‌ای اتفاق افتاد. یعنی هیدروژن طی فرایندی به هلیوم تبدیل شد و این همجوشی هسته‌ای همون سوخت مورد نیاز ما برای ستاره ها هستش که خب ستاره ما هم طبیعتاً از همین سوخت، یعنی همجوشی هسته‌ای استفاده میکنه و زندگی خودش رو به این شکل آغاز کرد. خب طی همجوشی هسته‌ای هیدروژن به هلیوم تبدیل میشه و انرژی زیادی به بیرون وارد میشه، گرانش هم که داره به سمت درون انرژی وارد میکنه. بنابراین این دوتا همیشه در حالت تعادل هستن، البته فعلا، و بعد ستاره ما به این شکل در حالت تعادل به وجود میاد. حالا سیارات دیگه چجوری به وجود میان؟ بعد از اینکه گاز و غبارها ستاره‌مون رو تشکیل دادن، این گاز و غبارهای اضافی به دور اون قرار گرفتن و همینطوری چرخیدن و یک صفحه تختی رو به این شکل به وجود آوردن. اینجا این دونه هایی که میبینید مثلا همون گاز و غبارهایی هستن که وجود داشتن. نکته‌ای که وجود داره اینه که خب گاز و غبارها خیلی زیاد بودن و سیارات گازی در خارج، یعنی در بخش خارجی سامانه خورشیدی ما تشکیل شدن. چرا؟ چون اگر میخواستن در بخش داخلی، یعنی مثلا در اینجا تشکیل بشن، اونقدر تابش و امواج این خورشید و ستاره ما اونقدر زیاد بود که نمیتونستن تحمل بکنن. به خاطر همین در جایی دور از اون مواد یخی و گازها کلاً تشکیل شدن. البته که اجرام سنگی هم خارج از منظومه شمسی یا به دور کمربند کویپر هستن که خیلی دور از خورشیدن، اما به هر حال سیارات گازی نمیتونستن اینجا تشکیل بشن یا نزدیک اون تشکیل بشن. چه سیاراتی میتونستن نزدیک خورشید یا در یک فاصله متناسب از خورشید تشکیل بشن؟ اونهایی که از مواد سنگین‌تر و سنگی بیشتر تشکیل شده بودن، مثلا سیارات خاکی. به خاطر همینه که 4 سیاره اول
سامانه خورشیدی ما یعنی عطارد، زهره، زمین و مریخ، اینها سیاراتی هستند که سنگی و خاکی هستند و بعد از اون ما سیارات گازی شکل رو داریم. اینجا در نزدیکی اونها سنگ هایی که کنار همدیگه قرار گرفته بودن با همدیگه برخورد میکنن، خب یک جرم بزرگتری رو میسازن. این جرم بزرگتر در نهایت باعث میشه که کره ها و سیاراتی که ما الان در منظومه شمسی خودمون میبینیم رو به وجود بیارن و در نهایت سنگ های اضافی تبدیل به کمربندهای سیارکی بشن. حالا تلسکوپ فضایی جیمز وب با استفاده از ابزارهای قدرتمندی که داره اومده این سیاره رو مورد بررسی قرار داده اخیراً و خبرهای جذابی رو برای ما به ارمغان آورده. همونطور که میبینید این سیاره اسمش واسپ 107b هست و یک سیاره شبه نپتونی یخیه که خب طبیعتاً شبیه به، یعنی ترکیبات شبیه به سیاره نپتون خودمونه، به خاطر همین در دسته سیارات نپتونی قرار گرفته و البته به ستاره خودش خیلی نزدیکه. 211 سال نوری هم از ما فاصله داره. من اگر اینجا سامانش رو بهتون نشون بدم میبینید اینجا این حالت سبز رنگی که میبینید بهش میگن کمربند حیات یا هابیتبل زون که در حقیقت ناحیه‌ای هست که فاصله مناسبی از ستاره وجود داره که بتونه آب به صورت مایع در اونجا وجود داشته باشه یا اصلا حیات در اونجا وجود داشته باشه. که خب میبینید مثلا اگر این ستاره ما باشه واسپ 107b در این ناحیه قرار داره که خب طبیعتاً به نسبت خیلی خیلی نزدیک به ستاره خودش. و از طرف دیگه یه مشکلی این وسط وجود داره، اینکه این سیاره خیلی خیلی پف کرده. همونطور که بهتون گفتم به شدت بزرگ شده. ببینید من اگر اینجا بخوام مثلا مقایسش رو با مشتری بیارم، اینجا سیاره مشتری رو دارید میبینید و اینجا اون سیاره رو میبینید تقریبا هم اندازه مشتری هستش و پف کرده. اما خب ما مشکلی نداریم تقریبا هم اندازه مشتری باشه، اما 1/10 اون جرم داره. یعنی این ابرها و گازها اصلا متراکم نیستن و خیلی خیلی از هم باز شدن، پف کرده این سیاره. این مشکلیه که از اون موقعی که هابل اون رو بررسی می‌کرده و تلسکوپ‌های فضایی دیگه اون رو بررسی می‌کردن وجود داشته تا الان که جیمز وب اون رو دیده. از طرف دیگه‌ای فکر می‌کردیم این سیاره یک هسته خیلی کوچیکی داره و دمای اون سردتره و در نتیجه متان بیشتری در اون یافت میشه. متان بیشتر چرا فکر میکردیم؟ به خاطر اینکه دمای پایینتری داره. متان توی دماهای بالا ناپایداره. بنابراین حالا که دما پایینتره، شرایط برای وجود متان باید اوکی باشه، یعنی باید این شرایط حاضر باشن تا متان در اون به وفور یافت بشه. اما با استفاده از تلسکوپ فضایی جیمز وب اومدن این سیاره رو مورد بررسی قرار دادن و متوجه شدن که متان خیلی خیلی کمی در اون وجود داره. خب چرا یک همچین چیزی هست؟ اگر متان در اون خیلی کم هست، بنابراین گرمای درونیش باید خیلی زیاد باشه که متان در اون ناپایدار بوده و تبدیل به حالا عناصر دیگه‌ای شده باشه یا تبدیل به مواد دیگه‌ای شده باشه. پس طبیعتاً گرمای درونی زیادی داره. اما خب از یه طرفی با استفاده از تلسکوپ فضایی جیمز وب فهمیدیم هستش هم خیلی بزرگه، اما این گرمای درونی خیلی زیاد فقط به خاطر هستش نیست. پس به خاطر چیه؟ به خاطر یه اصطلاحی به نام گرمایش کشندی که مربوط به همین سامانه است که اینجا مشاهده میکنید. البته این شبیه ساز ناسا آیز آن اگزوپلنتس این مدار رو به صورت خب پیشفرض همین جوری کشیده، اما مداری که ما الان طبق مشاهدات و رصدهای تلسکوپ فضایی جیمز وب میدونیم از این سیاره اینه که مدارش بیضی شکله و به خاطر همین یک تایم های خیلی به ستاره‌اش نزدیک میشه و یه تایم هایی از ستاره‌اش خیلی دور میشه. این دور شدن و نزدیک شدن باعث میشه ستاره هی منقبض بشه، هی منبسط بشه. یعنی هی ستاره اونو به سمت خودش میکشه، هی باز دوباره ازش دور میشه و به سمت خودش جمع میشه. این باز و بسته شدن باعث میشه در داخل اون یک کشند، یک سایش اتفاق بیفته و این سایش بین مواد در اون باعث میشه که گرما ایجاد بشه. دیدید وقتی که توی زمستون ما میایم مثلا موقع زمستون دستامون رو به همدیگه میمالیم، این سایش دستها با همدیگه باعث میشه یه گرمایی تولید بشه. دقیقاً هم این اتفاق داره برای این سیاره میفته.
به خاطر همینه که این سیاره به دور ستارهش وقتی میگرده، وقتی که نزدیک ستارهش میشه گرانش ستاره باعث میشه این پف بکنه. بنابراین به خاطر همینه که با وجود این که تقریبا هم اندازه سیاره مشتری، یعنی انقدر پف کرده که تقریبا هم اندازه مشتری شده، اما به اندازه اون جرم نداره، حتی 1/10 اون جرم داره. این چیزیه که ما با استفاده از فقط داده های تلسکوپ فضایی جیمز و ابزار طیف سنج اون متوجه شدیم که در نوع خودش فوق العاده است. این نشون میده که با استفاده از این تلسکوپ میشه کلی از معماهایی که تا سالیان سال برامون معما مونده بودن حل بشن. این هم از یک خبر جذاب دیگه. لینک این خبر رو من توی دیسکریپشن قرار میدم تا مطمئن بشید که این خبر معتبره. خیلی ممنون که تا اینجا همراه بودید. ویدیوهای دیگر رو هم حتما ببینید و برای حمایت از سر به هوا لایک و سابسکرایب یادتون نره. سر به هوا بمونید. بدرود.